خداوندا یا غفار یکتا تولا میکنم این جرمم ببخشا. برادرهایی با تمکیل و بباد با من همدرد گشته رحم آرد غباری این دل پرخون برآرد در آغوش شما فسین بودم نمیگیرد مگر این جسم بجا. یادت هست؟ قابل مدری که درون ارچزار سبز انبر همه راندیم اسب خود هست رسیدی چنگی و تا چرخی دینه شدی غلغل فکان تقاسی پایش زیهار شد آمدی عکسی صدایش به استقبال ما قرصک زدی که زی شادی گویا خرسان زدی که ولی امروز تنش سرد و بی‌وفاید پسنگی راهشان نشتر بپاید بگردد پایها پر زخم و پر خون شود محزون‌تر از آن قلب محزن. چی کردم حابیل؟ اصلی من فرنده زیبای جرمی من خواهم آمدی کن. چرا شب و داد سرد است دریا؟ چنین قهر و غضب از چیست دریا؟ به یادت هست؟ قابل دادری من بودیم با آبی یک جان و یک تن همه دیدیم زیان واجش نوازیش به جا آورده آن هر ناز خواهیش به مثل مادری با رحم و شفقت ببخشیدی به جان ما حلاوت. ولی امروز تنش به روح و جان است به دشمن هر نفس باری گران است. ایا دریا بگیر این باری دهشت گناهم را پیشای از روی شفقت. تو هم سر میکشی این چی مصیبت عذابم بی نهایت بی نهایت. فلک هی به ستون آسمانی با امر حق به مایان سایگانی فیغانم را گوش کن بردادی من است برادر گوش من ناچست چون خاص بینه مرهم بان خال گشته این دل در آغوشت بگر این جسم حابل رود اوجی فلک گردد ستاره شود چون ماه یا که ماه باره که شمس و قمر را دوست میداشت به مرزی سینه خود مهر میکاشت نگاه کرده با هم اویه میخوام به درگاه خدایش بالا میبرد. چنین رفتاریان پرورده ای پاک نشانی تلکشانیش با افلاک نمیده بشیدم ولیکن من
این کار باشد نیست تدبیر. اگر این کار باشد نیست تدبیر. بگیرید جان من، جان برادر، جان. ایا قابیل توی مایوس و غمگین بیماندی تو بزیری بولی وزنی خونم چون گور کارو من به یک دم تو هم یابی نها از این غصه و غم. باشد اگر بر این سزاوار نمیکردم چنین. بردار بسا خم گشته از غم جسته ای تو نیم بیفرق به این غصه ای تو. شخالاسا خودم که کس نداند که جسمی و نشانه هم نماند. پیرم دور از ذره ذات افتر نبخشم ذره از جسمی دودر. مالش مکن باور به هر گرگ و شغاله به آنها از سید به ملاله. به حیوان حیف باشه دار خودت خور به جان تو شود درمان خودت خور. پیرم گم شو که دیدارت نبینم. به جز اقوا دیگر کارت نبینم.